از ظاهرش مشخصه قراره چه سالاد خوشمزه‌ای بشه. سلام به روی ماهتون، فاطیما هستم و برای درست کردن این سالاد اول از همه باید بزنیم سیب زمینی ها آب پز بشن و بعد به تیکای درشت خوردشون کنیم. خیارشورها رو هم به همین ترتیب خیلی ریز خرد می‌کنیم. بچه‌ها خیارشور تو این سالاد قابل هضمه، یعنی سالاد آلمانی هم با خیارشور و هم بدون خیارشور سرو میشه. خیارشورها رو هم به سیب زمینی ها اضافه می‌کنیم و میریم سراغ پیازچه که عطر این سالاد رو فوق‌العاده می‌کنه. خب پیازچه رو هم اضافه می‌کنیم و این نکته رو بهتون بگم بچه‌ها، نسخه اصلی سالاد آلمانی گوشت نمک‌زود شده خوک داره که خب ما میایم به جاش از ژامبون یا سوسیس استفاده می‌کنیم. میتونین از گوشت گوساله‌ای که مزه‌دار شده هم استفاده بکنید دیگه به سلیقه خودتون. من از سوسیس آلمانی استفاده کردم، شما میتونین از هات‌داگ یا هر نوع سوسیس دیگه‌ای هم استفاده کنین. اگه میخواین سالم‌تر باشه میتونین از هایپر پروتئین ها سوسیس‌های ارگانیک تهیه کنین. برای سس این سالاد هم از ترکیب سس مایونز، ماست، ادویه هایی که تو کپشن براتون می‌نویسم و آب لیمو استفاده می‌کنیم. سس رو به سالاد اضافه می‌کنیم و حسابی مخلوطش می‌کنیم تا کاملا جذب مواد بشه. همون جوری که از ظاهر و ترکیباتش مشخصه،